درود بر جنگاوران مدرن و شما مخاطب ارجمندی که این پیام رو پیدا کردید. اینجا نوالیسم مدرنه، تنها کانال رسمی که با تمرکز بر آموزه های دون خوان و دون کارلوس به پژوهش های متافیزیکی در رابطه با سیستم معرفتی و جهانشناختی جادوگران و بینندگان مکزیک باستان میپردازه. عرض به خدمتتون که ما تو جلسه اول اومدیم کالوود انرژی رو تعریف کنیم. تعریفی که ارائه کردیم بر اساس معرفت بینندگان کهن، چیزی که تحت عنوان معرفت خاموش نام داره. گفتیم که به سازواره انرژیمندی که توسط فشار فیوزات عقاب شکل میگیرد و توسط یک بیننده انرژی در مشاهده میشود، کالبد انرژی گفته میشود. نکته‌ای که یادم رفت بهش تأکید بکنم ولی خب اشاره کردم و ازش گذشتم، قضیه کرانمندی بود. ببینید بچه‌ها، نکته کراندار بودن خیلی مهمه. وقتی که یک ساحر، یک بیننده انرژی دقت دیدنش رو معطوف میکنه به یک سازواره انرژتیک، قطعا یک کرانی، یعنی یک شاکله انرژتیک کرانمندی رو میبینه. این قضیه کرانمند بودن مطرح میشه دیگه، مربوط به یک قضیه ریاضی هست، اصلا تجریدیه. قطعا یک درون و برونی هم پدید میاد، چون هر کرانی یک مرزی حالا معین میکنه دیگه، مشخص یا نامشخص. بنابراین وقتی که بحث از کالبد انرژی میکنیم، همواره مرادمون یک سازواره انرژیمند کراندار هستش که توسط فشار تراوشات عقاب شکل میگیره و توسط بیننده انرژی در مشاهده میشه. این قضیه باعث میشه که ما بتونیم مفهومی به اسم پیوندگاه رو تعریف کنیم. دقت میفرمایید. بعد اومدیم نقطه تجمع یا پیوندگاه رو به چه شکل تعریف کردیم؟ گفتیم اگر کالبد انرژی، این سازواره انرژی کرانمند، حاوی یک مرکز ثقلی باشد که حالا به شکل نورانی و براقی توسط بیننده انرژی در مشاهده میشه، حاوی یک مرکز ثقلی باشد که در آن فیوزات درونی و برونی کالبد، ببینید دیگه درون و برون دیگه معنا داره. چرا؟ چون گفتیم کالبد انرژی یک سازواره کرانداره. بنابراین اینطور شد. از اول براتون تعریف کنم. اگر کالبد انرژی حاوی یک مرکز ثقل نورانی باشد که در آن فیوزات درونی و بیرونی کالبد توسط نیروی قصد یا نابال همسو و همگرا شوند، که از منظر یک بیننده انرژی گفتیم خدمتتون ادراک در آن نقطه متمرکز و انباشته می شود، به اون نقطه میگیم یک نقطه پیوندگاه و اون شاکله انرژی رو بهش میگیم یک موجود زنده. چرا؟ چون از کیهان آگاهی داره. توی سیستم معرفتی داوالیسم هر آنچه که ادراک داشته باشد، آگاهی داشته باشد، زنده است. و بعدش هم اومدیم برای اینکه یه تقریب ذهن اجمالی متصور بشید، یک مثلث آگاهی رو ویژوالایز کنید که قاعدش پیوندگاهه و دو ساقش یکی ادراکه و دیگری زنده بودن یا حیات داشتنه. بنابراین این سه ذیل به هم مرتبطن. پیوندگاه داشتن معادل ادراک داشتن و معادل آگاهی داشتن یا زنده بودنه. این بحث جلسه قبل بوده که جمع‌بندی کردیم، خواستیم یه ریویوی هم داشته باشیم. الان بچه‌ها اگر کسی سوالی چیزی داره از مطالبی که تا الان گفته شده میتونه تو بخش کامنت ها مطرح کنه. خیلی خوب. تو این ویدیو بچه‌ها میخوایم ارگانیسم رو تعریف بکنیم. ارگانیسم، خب ما یه اشاره اجمالی هم کردیم که ما 48 شاکله انرژی مرتبط با پیله انرژی زمین داریم. این تقسیم بندی هستش که توسط ساحران کهن انجام شد. 40 تاش گفتیم آبی آگاهی نیستن، 8 تاش آگاهی دارن که از این 8 تاش 7 تاش مربوط به طیف غیر ارگانیکه و یک طیف مربوط به ارگانیک. اما به راستی این معنای ارگانیک بودن چیست؟ میخوایم ارگانیسم رو تعریف کنیم. خوب دقتتون رو معطوف کنید به این تعریف. بچه‌ها، به کالبد انرژی زنده‌ای که متمرکز بر انقباض باشد یک ارگانیسم گفته میشه. ببینید کالبد انرژی رو که تعریف کردیم. کالبد انرژی زنده‌ای که وقتی میگیم زنده یعنی پیوندگاه داره، یعنی آگاهی داره. کالبد انرژی زنده‌ای که متمرکز بر انقباض باشد. حالا باید این بخش تمرکزی بر انقباض رو واسهتون کمی باز کنم.
اگه بخوایم وارد بحث فلسفه عرفانیش بشیم که باید بریم کوانتوم تئوری رو واردش بشیم. باید بریم چگالی تونال رو تعریف کنیم که اون اصلا یه فصل جداگونه میبره که تو ویدیوهای بعدی قطعا بهش خواهیم پرداخت. اما اگه بخوام خیلی رافی که ادراک دم دستی که بتونیم باهاش کار کنیم، عملی باشه، کاربردی باشه، خدمتتون ارائه کنم، این همون چیزی که به ما یاد دادن از دوران کودکی توی دبستان ما. حالات مواد رو اومدن گفتن جامد مایع گاز، خیلی راحت. از انقباض به انبساط، همین رو بخوایم متوجه بشیم قضیه تمرکز بر انقباض رو میفهمیم. هرچه ماده از جامد بودن به مایع بودن و از مایع بودن به سمت گاز بودن پیش بره، از انقباض داره حرکت میکنه به انبساط. درست مشابه همین مفهوم برای کالبد انرژی هم مطرحه که حالا به زبان فنیش وارد مقوله کوانتومش بخوایم بشیم، ما باید یه چگالی تونالی تعریف کنیم که همون جرم حجمی، نسبت جرم به حجم. هرگاه این چگالی ماکسیموم باشه میگیم تمرکز بر انقباض صورت گرفته. بنابراین تعریف ارگانیسم ما به این شکل شد: یک کالبد انرژی زنده که متمرکز بر انقباض باشه. این یک ارگان رو پدید میاره، یک سیستم ارگانیک رو پدید میاره. اون سازواره انرژتیک میشود یک موجود ارگانیک اصطلاحاً. از تعریف هم خیلی راحت برمیاد که شما میبینید وقتی میگیم تمرکز بر انقباض یعنی متمرکز به یک هدفی شده و قصد رو به قصدمندی فیلتر کرده، مطابق اون توضیح فلسفی که کارلوس کاستاندا تو کتاب خوانندگان بیکرانگی ارائه میکنه، مبتنی بر فلسفه پدیدارشناسی هوسر. همین قضیه ارگانیسم اگر بخوایم به زبان پیوندگاه یه بازگویی ازش داشته باشیم برمیگرده به این خاصیت ثبات پیوندگاه، فیکسیشنی که اسمبلش پوینت در واقع اتخاذ میکنه. یعنی چی؟ یعنی همه ارگانیسم ها پیوندگاهشون در موضع ثابتی مستقر میشه. این ویژگی مشخصه همه ارگانیسم هاست. ارگانیسم مثل چی؟ مثل گیاه، مثل حیوان، مثل انسان ها. بنابراین دلیل این که پیوندگاه ما انسان ها در دقت اول فیکس شده به خاطر اینه که الان ما متمرکز بر انقباضیم، یعنی فیزیک داریم، صلب شدیم، ارگان داریم. اوکی؟ این محرزه، این قضیه ثبات پیوندگاه در واقع محرز میشه از تمرکز بر انقباض. عرضم به خدمتتون که این هم از قضیه ارگانیسم. خیلی راحت بچه‌ها بخوام به اون 8 طیف دوباره برگردم، اون 8 شاکله انرژی آگاهی که خدمتتون عرض کردم، گفتیم 8 طیف زنده داریم، یعنی پیوندگاه دارن. یک طیف ارگانیکه، 7 طیف غیر ارگانیک. تا همینجا میتونید متوجه شید وقتی میگیم اون 7 دسته مربوط به بخش موجودات غیر ارگانیکن، یعنی شاکله های انرژیشون منبسطه. واسه همینه که بچه‌ها توی محیط رویا شما با موجودات غیر ارگانیک مواجه میشید، بیشتر شاکله های دود مانند و ارزم به حضورت ابر شکل دارن، ابرگونن، اسفنجی‌ان، جوششی‌ان، حالت انبساطی دارن. در حالی که ما موجودات فیزیکی و تمامی موجودات ارگانیک ساختار صلب داریم. خب بس تا همینجا کافیه. ممنون که همراه ما بودید. ضمناً بچه‌ها حتما ویدیوهای مرتبط رو هم تماشا کنید تا مطالب خوب واسهتون جا بیفته. در پایان اگه علاقه‌مند به مباحث مرتبط هستید لطفاً کانال نابالیسم مدرن رو سابسکرایب کنید. با لایک یا دیسلایک کردن ویدیو کمک میکنید تا این دانش هرچی بهتر و بیشتر در دسترس منتخبین رو قرار بگیره. یادتون نره که پرسش‌های ارزشمند خودتون رو هم برامون کامنت کنید تا هرچه زودتر با پاسخ دادنشون در حد اقتدار انجام وظیفه کرده باشید. همچنین برای کسب اطلاعات بیشتر پیرامون معرفت نابالیسم مدرن، آثار، کتب و دوره‌های آموزشی مربوطه میتونید ما رو در شبکه‌های اجتماعی دنبال بفرمایید. به امید دیداری دوباره، باشد که در مسیر دل پایدار بمونید.